So this study is on what the Bible says about Jesus and whether he existed before he was born. خب این مطالعه در خصوص این هست که کتاب مقدس در مورد عیسی مسیح چی میگه، اینکه آیا قبل از تولدش موجود بوده یا نه. So we've already seen from other studies that Jesus is not God. خب ما از مطالعات قبل که با هم داشتیم این رو متوجه شدیم که عیسی مسیح خدا نیست. And we also know that he isn't an angel. و همچنین میدونیم که اون فرشته هم نیست. There are several places which tell us who Jesus is, and I'd like to look at one of them in Galatians, the letter to the Galatians. خب جاهای مختلفی هست که نگاهی انداخته به این حقیقت که عیسی مسیح دقیقاً چی هست. حالا ما میخوایم که نگاهی به یکی از اون موارد که توی غلاطیان هست بندازیم. So let's look in Galatians chapter 4 and verse 4. غلاطیان باب 4 آیه 4 لطفاً. So could somebody read that please? ممنون میشم یکی از دوستان برامون بخونن. غلاطیان باب 4 آیه 4. من میخونم خواهر. ممنون. خواهش کنم پیداش کنم بکنم یه لحظه. بله. Seem to have lost. میخوای بخونم؟ ممنون میشم اگه بخونید. اما چون زمان مقرر به کمال فرا رسید خدا پسر خود را فرستاد که از زنی زاده شد و زیر شریعت به دنیا آمد. ممنون. So that says three things about Jesus. خب اینجا 3 تا چیز در مورد عیسی مسیح میگه. It described Jesus as the Son of God. خب اون عیسی رو به عنوان پسر خدا توصیف میکنه. It tells us that he was born of a woman. همچنین به ما میگه که اون از یک زن متولد شد. And it tells us that he was born under the law of Moses. و همچنین میگه که اون تحت شریعت موسی متولد شد. And it also tells us that this was when the right time had happened. It was at the right time. و همچنین به ما میگه که این اتفاق در موقع مناسبی اتفاق افتاد. And what we're going to think about now is about what he said about the birth of Jesus and whether he existed before that. خب اونچه که اینجا میگه در خصوص تولد عیسی مسیح هست و اینکه آیا قبل از تولدش وجود داشته یا نه. So let's start off by thinking about how Jesus described himself. خب اجازه بدین که اول با این شروع کنیم که چگونه عیسی مسیح خودش رو توصیف کرده. And one of the things that Jesus ways that Jesus described himself is as the Son of Man. یکی از اون راهایی که عیسی مسیح خودش رو توصیف کرده پسر انسان هست. So there's an example of this in Mark chapter 8, if you'd like to look at that. خب مثال این موضوع در مرقس باب 8 هست. اگه بهش یه نگاهی بندازیم. So it's Mark chapter 8 and verse 31. ممنون میشم. مرقس باب 8 آیه 31 رو بخونیم. آنگاه عیسی به تعلیم دادن آنها آغاز کرد که لازم است پسر انسان زحمت بسیار ببیند و از سوی مشایخ و سران کاهنان و علمای دین رد شده کشته شود و پس از 3 روز برخیزد. ممنون. So it's obvious in this verse who Jesus is talking about. He's talking about himself. خب توی این آیه کاملا مشخصه که عیسی مسیح کیه و اون داره راجع به خودش صحبت میکنه. The fact he's going to Jerusalem and he's going to be killed and
rise after 3 days. حقیقت اینه که او میخواسته به اورشلیم بره و در واقع اونجا کشته بشه و بعد از 3 روز از مردگان برخیزانیده بشه. And he describes himself as the Son of Man. و همچنین او خودش رو به عنوان پسر انسان توصیف کرده. And in fact, Jesus is described as the Son of Man 85 times in the New Testament. و همچنین عیسی مسیح خودش رو به عنوان پسر انسان 85 بار در عهد جدید توصیف کرده. Now, one of the important things about the Son of Man is that he is descended from a human being. خب یکی از نکات مهم در خصوص پسر انسان بودن اینه که در واقع نسل بشر بودن هست. So he couldn't be the Son of Man until there were human beings. خب پس اون نمیتونسته که پسر انسان باشه مگر اینکه یک بشر باشه. And in fact, he couldn't be the Son of Man before he was born. و همچنین اون نمیتونسته پسر انسان باشه قبل از اینکه متولد بشه. So the fact that Jesus is the Son of Man suggests that he didn't exist before he was born. خب پس این حقیقت که عیسی پسر انسان بوده به ما این موضوع رو میگه که اون نمیتونسته قبل از تولدش موجود باشه. And we get this same picture in the Gospel of Matthew in slightly different terms. خب ما همین تصویر رو در انجیل متی داریم، حالا با گویش متفاوت. So if we look in Matthew chapter 1 and verse 16, we've got part of the genealogy of Jesus. خب اگر که به متی باب 1 بریم و آیه 16 رو بخونیم، یک مقدار از شجره‌نامه عیسی مسیح رو اونجا خواهیم داشت. یعقوب یوسف همسر مریم را آورد که عیسی ملقب به مسیح از او زاده شد. So Jesus is born from his mother Mary. خب عیسی مسیح از مادرش مریم متولد شد. Well, no one exists before their mother. و هیچ کس قبل از مادرش موجود نبوده. And in verse 1 of this chapter, there's another important point about Jesus. و در آیه 1 این باب نکته مهم دیگه‌ای در مورد عیسی مسیح هست. ممنون میشم بخونید. کتاب تاریخچه عیسی مسیح پسر داوود پسر ابراهیم. Unknown. So Jesus is the son of Abraham and he's the son of David. پس عیسی مسیح پسر ابراهیم و پسر داوود هست. So Abraham lived about 2,000 years before Jesus. David lived about 1,000 years before Jesus. خب ابراهیم 2000 سال قبل از عیسی مسیح میزیسته و داوود 1000 سال. But it's very important to understand that Jesus is the son of David. ولی این موضوع خیلی مهمه که این رو بفهمیم که عیسی پسر داووده. And he's described as the son of David 16 times in the New Testament. و در عهد جدید 16 بار به عنوان پسر داوود ذکر شده. So let's look at a couple more of these. خب اجازه بدین یک مقدار بیشتر از این مسائل بخونیم. So Acts chapter 2 and verse 30. خب اعمال رسولان باب 2 آیه 30 لطفاً. میخونمش. اما او نبی بود و میدانست خدا برایش سوگند خورده است که کسی را از ثمره صلب او بر تخت سلطنت وی خواهد نشانید. So this talks about one of the descendants of David being the Messiah and the king. خب اینجا در مورد یکی از نسل در واقع داوود صحبت میکنه که مسیح هست و قراره که پادشاه بشه. Now in this verse
it talks about someone who is born of David, and in the Greek it says, in the manner of the flesh. خب توی این آیه در مورد کسی که متولد شده از در واقع نسل داوود صحبت میکنه و در یونانی به صورت در واقع انگار گوشت و تن کسی هست. So it's telling us that Jesus was physically the son of David. It couldn't be any clearer than the way it says it. خب در واقع منظورش اینه که عیسی مسیح به صورت جسمانی و فیزیکی پسر داوود هست و دیگه واضح‌تر از این نمیتونسته بگه. So to be a physical descendant of David, he would have to come into existence after David. خب پس وقتی که نسل در واقع فیزیکی داوود بخواد باشه، پس میبایسته که بعد از داوود به این دنیا آمده باشه. In fact, Jesus comes into existence 1,000 years after David, but nonetheless he has to be after David to be a descendant of David. خب در حقیقت هم که عیسی مسیح 1000 سال بعد از داوود به این دنیا اومده، ولی کلاً میبایستی که بعد از داوود باشه که بخواد نسل داوود حساب بشه. And understanding that Jesus is descended from David is an important thing in understanding the gospel. خب و نکته‌ای که در واقع بخوایم بفهمیمش که عیسی مسیح از نسل داوود بوده، یه نکته خیلی مهمه برای فهم کتاب مقدس و انجیل ها. So again, another verse in the Gospel of Luke chapter 1 and verse 32. خب مجدد نکته دیگه‌ای در انجیل لوقا داریم. لوقا باب 1 آیه 32 لطفاً. او بزرگ خواهد بود و پسر خدای متعال خوانده خواهد شد. خداوند خدا تخت پادشاهی پدرش داوود را به او عطا خواهد فرمود. ممنون. So it's important to understand Jesus, that he is a descendant of David who will inherit the promises made to David. خب این خیلی مهمه که ما اینو بفهمیم که عیسی مسیح در واقع از نسل داوود هست که قراره به ارث ببره اون وعده هایی که به داوود داده شده. And Jesus is the son of David because he is the son of Mary, and Mary was descended from David. پس عیسی مسیح پسر در واقع از نسل داوود هست و چرا که از مریم اومده و مریم هم از نسل داووده. So we've got Jesus who is the son of man because his mother is a woman, and he's the son of David because his mother was a descendant of David. خب پس ما اینجا عیسی مسیح رو داریم که پسر انسانه، چرا که مادرش مریم هست و یک زن هست، و همچنین از نسل داووده، چرا که مادرش از نسل داووده. So that depends on Jesus coming into existence after his mother. He comes into existence at his birth or possibly at his conception. خب پس این رو داریم که در واقع عیسی مسیح چون از مادرش متولد شده و مادرش هم خب از نسل داوود هست و پس از داوود متولد شده، پس از مادرش که متولد شده بعد از هم مادرش هست هم داوود. Now, another interesting thing about Jesus, of course, is that he's also the Son of God. و نکته دیگه جالبی که در مورد عیسی مسیح هست اینه که اون همچنین پسر خدا هم هست. And the Gospel of Luke explains this in terms of the miracle that happens when Jesus is going to be born. و انجیل لوقا در واقع لحظه تولد عیسی مسیح رو به صورت یک معجزه توصیف کرده. So if we read Luke chapter 1 and verses 34 and 35. ممنون میشم. لوقا باب 1 آیات 34 و 35 رو بخونید لطفاً. مریم از فرشته پرسید این چگونه ممکن است؟ زیرا من با مردی نبودم. فرشته پاسخ داد
روح القدس بر تو خواهد آمد و قدرت خدای متعال بر تو سایه خواهد افکند. از این رو آن مولود مقدس و پسر خدا خوانده خواهد شد. Right. So that explains why Jesus is called the Son of God. خب اینجا توضیح به ما میده که چرا عیسی مسیح پسر خدا نامیده میشه. He says he's the Son of God because he was born as the result of the power of God acting on the Mary who with no man involved. خب اینجا توضیح میده که چرایی این که پسر خدا بودنش رو که در واقع قدرت خدا به مریم وارد میشه و مریم رو باردار میکنه و به همین دلیل در واقع پسر خدا هست و هیچ مردی دخیل نیست. So Jesus is the Son of God because he was born by the power of God. پس عیسی مسیح پسر خدا هست به خاطر اینکه از طریق قدرت خدا متولد شده. So he couldn't have been the Son of God before that miracle. خب اون نمیتونسته پسر در واقع خدا باشه قبل از اون معجزه. So we've seen that there was no Son of Man before Jesus was born. There's also no Son of God before Jesus is born. خب پس ما میبینیم که قبل از اینکه عیسی مسیح متولد بشه نه پسر انسان بوده نه خدا. And again, if we, let's go to Luke chapter 2 and verse 52. خب بریم به لوقا باب 2 آیه verse 52. Verse 52, it's pretty well the last verse, but it's the last verse in chapter 2. Yes. بله آخرین آیه باب 2 آیه 52 لطفا. و عیسی در قامت و حکمت و در محبوبیت نزد خدا و مردم ترقی می‌کرد. So after Jesus was born, it says he grew, he increased in wisdom, he grew taller, so that's not quite so important, but the idea that Jesus grew in wisdom and that he grew in favor with God shows that he hadn't existed for an infinite amount of time before. خب در واقع این ایده که اون داره در آگاهی رشد میکنه در واقع به این معنیه که در اون موقع آگاهی کامل نداشته و پس بنابراین میبایستی که رشد کنه و در واقع یک انسان هست، در واقع پسر انسان هست که میتونه این رشد رو انجام بده. So if Jesus had existed from creation for thousands and thousands of years, then another 12 years wouldn't have made much difference. خب اگر که عیسی مسیح در واقع هزاران سال وجود داشته پس اون 12 سال دیگه هیچ تأثیر خاصی نمی داشته. What we've got is a picture of a boy growing older, and as he grows older he increases in his wisdom, and it says here that he grew in favor with God. خب پس ما اینجا ولی تصویر پسری رو داریم که در واقع بزرگ و بزرگتر میشه، رشد میکنه و همچنان که بزرگ میشه اون ایمان در واقع اون آگاهی و دانشی که داشته هم با لطف خدا رشد میکنه. And that picture is taken up again in Hebrews chapter 5. و این تصویر مجدد در عبرانیان باب 5 هست. Hebrews 5 verses 8 and 9. عبرانیان باب 5 آیه 8 و 9 لطفا. هرچند پسر بود با رنجی که کشید اطاعت را آموخت و چون کامل شد همه آنان را که از او اطاعت می‌کنند منشأ نجات ابدی گشت. So Jesus it says he learned. خب اینجا میگه که عیسی مسیح یاد گرفت، آموخت. It says he learned obedience, rather interestingly, through what he suffered.
در واقع میگه که اون اطاعت رو آموخت از طریق اون چه که ازش رنج برد. So Jesus grows up and he learns things, and he learns it by being a human being. خب عیسی مسیح رشد کرد و بزرگ شد و در واقع به خاطر انسان بودنش علم‌های در واقع بیشتری رو به مرور کسب کرد. And in the end, he is made perfect. That happens after he dies and is raised to heaven. و در نهایت اون به کمال رسید که در واقع این گونه کمالش ایجاد شد که اون در واقع از مردگان برخیزانیده شد و به آسمان ها برده شد. So he dies and he's raised, and at some point after that, or at that time, he says he's made perfect. و پس اون مرد در واقع و سپس رستاخیز شد و سپس به آسمان ها برده شد و از این طریق به کمال رسید. Again, it's not a picture of someone who has existed for long ages before. It's a picture of someone who is born, who grows up, who undergoes very difficult experiences, being crucified, and is finally made perfect at the end of that. مجدد این تصویر در واقع کسی نیست که هزاران سال پیش موجود بوده و وجود داشته. تصویر کسیه که به دنیا اومده و در زمان زندگی کرده و رشد کرده و به مرور در واقع تو اون زندگی به کمال رسیده. And there's a last comment about Jesus in Matthew chapter 1 and verse 18. خب آخرین نظر در مورد عیسی مسیح در متی باب 1 آیه 18 هست. If someone could read that. ممنون میشم. تولد عیسی مسیح این چنین روی داد. مریم مادر عیسی نامزد یوسف بود. اما پیش از آن که به هم بپیوندند معلوم شد که مریم از روح القدس آبستن است. Right, so my translation, most English translations say this is the birth of Jesus. خب ترجمه من و بیشتر ترجمه های انگلیسی میگه که این تولد عیسی هست. But that isn't what it says in Greek. خب ولی این اون چیزی نیست که در یونانی گفته. And it's the same in every single manuscript of the New Testament, interestingly. There are no variations here. و خیلی جالبه که در تمام در واقع نسخه های کتاب مثل هم هست و هیچ تنوعی توش نیست. And they all use the word genesis, which means creation. و همه اونها از لغت گنسیس استفاده کردن که به معنی پیدایش و خلقت هست. So it's the same word as the name of the first book of the Bible, which talks about how the world came into existence. دقیقاً هم اسم اولین کتابی که در کتاب مقدس هست و به مفهوم اینکه این دنیا چگونه در واقع پیدایشش و خلقتش انجام شده. So the Greek word is for birth is very similar, but it's not the same. And here it's the coming into existence of Jesus happened like this. That's what it's saying. خب لغت تولد در یونانی خیلی شبیه به این مفهوم هست. البته در واقع عین هم نیستن ولی خیلی شبیه هست و تولد عیسی مسیح هم همچین مفهوم رو ارائه میده. And it then goes on to describe the birth of Jesus. و سپس پیشتر میره که توصیف کنه تولد عیسی مسیح رو. So according to this chapter, the birth of Jesus is the time when Jesus comes into existence. خب بر طبق این در واقع باب زمان تولد عیسی مسیح وقتیه که عیسی مسیح به وجود اومده. So Jesus didn't exist before he was born or before his mother became pregnant. و عیسی مسیح وجود نبوده قبل از اینکه در واقع به این دنیا بیاد و قبل از اینکه مادرش باردار بشه. Right. However,
God knew that Jesus would one day be born. خب به هر حال که خدا ولی میدونسته که عیسی مسیح قراره یک روزی متولد بشه. And the Old Testament contains a huge number of predictions about Jesus. و همچنین عهد قدیم هم حاوی بسیاری از موارد پیشگویی از تولد عیسی مسیح هست. Now, I haven't got the possibility of going through all of them because Zoom will cut me off after about 24 hours. خب ولی من متاسفانه در واقع این فرصت رو ندارم که بخوام همه این موارد رو برای شما بررسی کنم اینجا، چرا که برنامه زوم بعد از 24 ساعت منو قطع میکنه. But we've got time to look at a very small number of them. ولی خب یک مقداری وقت داریم که یه نگاهی به چند تا از این موارد بندازیم. So let's go to Genesis chapter 3. خب بریم به پیدایش باب 3 لطفاً. So Genesis 3 verses 14 and 15. پیدایش باب 3 آیات 14 و 15 لطفاً. پس یهوه خدا به مار گفت چون چنین کردی از همه چارپایان و همه وحوش صحرا ملعونتری، بر شکمت خواهی خزید و همه روزهای زندگیت خاک خواهی خورد. میان تو و زن و میان نسل تو و نسل زن دشمنی میگذارم. او سر تو را خواهد کوبید و تو پاشنه وی را خواهی زد. ممنون. So he's talking to the serpent, the snake. خب اینجا داره با مار صحبت میکنه. Some creature we don't know what it looked like at the start of the chapter. خب این موجودیه که ما نمیدونیم که در ابتدای این باب در واقع در شروع به چه شکلی بوده. But it is just an animal. He's going to be cursed above all the other animals of the field, it says in verse 14. ولی خب اون فقط میتونسته یک حیوانی باشه که ملعون در واقع بوده در بین اون حیوانات دیگه که در اون زمین بودن. And the punishment for this animal is it's going to crawl like a snake on the ground. و مجازات این حیوان این خواهد بود که در واقع بر روی زمین خواهد خزید. But in verse 15 it goes on a bit further. ولی در آیه 15 یک مقداری از این هم فراتر رفته. And it says that the snake and the woman will be enemies. و اینجا میگه که مار و زن قراره که دشمن باشن با هم. And it's talking then about the descendant or the descendants of the snake. و همچنین داره در مورد نسل یا نسل‌های مار صحبت میکنه. And it's a slight problem here to decide the grammar of it because it's a word which is the same when it's one or many, singular and plural, exactly the same in Hebrew. خب ولی اینجا در واقع یک مشکل کوچولو در گرامر وجود داره، چرا که در زبان عبری خب ممکنه که یکی باشه یا جمع باشه. So the descendant of the snake, obviously the snake would probably have physical descendants, but it's also got a sort of spiritual idea of a descendant. خب در واقع نسل مار مسلما هم میتونه نسل فیزیکی داشته باشه، جسمانی داشته باشه، ولی همچنین میتونه مفهوم نسل در واقع معنوی مار رو هم داشته باشیم اینجا. And it was the snake's words that brought temptation to sin into the world. و میتونه در واقع کلام مار باشه که وسوسه رو به این دنیا آورد. And so the descendant of the snake is sin. پس نسل مار گناه هست. But the descendant of the woman, well, we read about that in Galatians right at the start of this talk.
ولی خب نسل زن در همون ابتدای صحبتمون در غلاطیان آورده. So the descendant of the woman is Jesus. پس نسل زن عیسی مسیح هست. And the verse says he will destroy the head of the snake's descendant. و این آیه به ما میگه که اون قراره که سر نسل ما رو بزنه. So Jesus is destroying the effect of sin. پس عیسی مسیح قراره تأثیر گناه رو نابود کنه. But in doing so, it damages him in part. ولی وقتی که داره این کار رو میکنه یه بخشی از خودش هم آسیب میبینه. Someone does major damage to your head, then you die. Someone does major damage to your foot, then you live and get better. خب اگر کسی به سر شما ضربه بزنه شما میمیرین، ولی اگر کسی به پای شما در واقع ضربه بزنه شما بیمار میشید ولی به مرور خوب میشین. So we've got a prediction of Jesus, of how Jesus was going to destroy sin in a way which would damage him, but not destroy him. خب ما اینجا تصویر در واقع پیشگویی از عیسی مسیح رو داریم که قرار گناه رو نابود کنه و از بین ببره و در این راستا خودش ضربه میخوره ولی از بین نمیره. Shall we look at another one? خب اجازه بدین به قسمت بعدش بپردازیم. So let's look in Isaiah chapter 9. خب بریم اشعیا باب 9 لطفاً. Actually, let's look in Isaiah chapter 7. خب اول اجازه بدین اشعیا باب 7 رو یه نگاهی بندازیم. So Isaiah chapter 7 and verse 14. اشعیا باب 7 آیه 14 لطفاً. بنابراین خود خداوندگار به شما نشانه خواهد داد. اینک باکره آبستن شده پسری خواهد زاد و او را امانوئیل نام خواهند نهاد. Right, so thank you. It says there that it's a sign that God was going to give. خب اینجا نشانه‌ای هست که قراره به ما داده بشه. And it says that the virgin will have a son and she'll call him Emmanuel. اینجا به ما میگه که یه باکره قراره پسردار بشه و اون رو امانوئل بنامه. And in that, Emmanuel means God is with us. و امانوئل به معنی اینه که خدا با ما هست. So it's a prediction which is picked up in the New Testament of the birth of, by a miracle of a child. خب اینجا یک پیشگویی بوده که در عهد جدید در واقع تولد یک فرزندی که با معجزه متولد شده رو میگه. And we get a prediction of where Jesus was going to be born. ما همچنین پیشگویی رو داریم که از در رابطه با مکانی که عیسی مسیح قرار متولد بشه. Now, this is in the one of the small prophets, Micah chapter 5. که این در یکی از در واقع این پیشگویی های کوچیک هست در کتاب میکا باب 5. And it's Micah chapter 5 verses 2 to 4. میکا باب 5 آیات 2 تا 4 لطفا. اما تو ای بیت لحم افراته، گرچه در میان طوایف یهودا کوچکی، از تو کسی برای من بیرون خواهد آمد که بر اسرائیل فرمانروایی خواهد کرد. طلوع او از قدیم و از ایام ازل بوده است. پس ایشان را تسلیم خواهد کرد تا زمانی که زن زاو بزاید. آنگاه باقی مانده برادرانش به بنی اسرائیل باز خواهند گشت
و او خواهد ایستاد و گله خود را شبانی خواهد کرد به قوت خداوند و در کبریایی نام یهوه خدای خویش و آنان را آرام و قرار خواهند یافت زیرا اکنون او تا به کرانه‌های زمین بزرگ خواهد شد. Mamnun. So it's talking about someone who will be great, he says, to the ends of the earth. خب اینجا داره راجع به کسی صحبت میکنه که خیلی بزرگ هست و تا انتهای در واقع زمین خواهد بود. And it talks about him looking after his people. It describes him as like a flock of sheep. و همچنین توصیف میکنه اون رو که مراقب مردمش هست مثل گله گوسفندان. Rather interestingly, it says that he will do this in the name of the Lord his God. و نکته جالب دیگه این که گفته شده که این کارها رو به نام سرورش خدا انجام میده. So Jesus has a God. پس عیسی مسیح خدا داره. And it talks about where he's going to be born. Micah chapter 5 verse 2, he's going to be born in Bethlehem. و همچنین در مورد اینکه کجا قرار متولد بشه میکا باب 5 آیه 2 میگه که اون در بیت لحم متولد میشه. Now there were actually several towns in Israel called Bethlehem. و خب در واقع جاهایی بوده که در واقع اون زمان بیت لحم نامیده میشدن. But only one of them was also called Ephrathah, and that one was in Judah. و فقط یکی از اونها افراتا نامیده می شده که اون هم در یهودیه بوده. And that of course was the town where David was born as well. و همچنین اون شهری بوده که داوود هم توی اون شهر متولد شده بوده. So this chapter is very specific. It tells us exactly where Jesus is going to be born. He's going to be born in the Bethlehem that's just the south of Jerusalem where Jesus really was born. خب این در واقع باب خیلی واضح به ما میگه محل تولد عیسی مسیح رو که در بیت لحم بوده. بیت لحمی که در جنوب اورشلیم هست که جایی که دقیقاً عیسی مسیح اونجا متولد شده. So we've got Jesus being born to destroy sin. We've got him being born of a virgin. We've got him being born in Bethlehem. خب ما داریم که عیسی مسیح در واقع متولد میشه که گناه رو از بین ببره. همچنین اون از یک باکره متولد میشه و همچنین که اون در بیت لحم متولد میشه. And if we go to Psalm 22, we can see how he was going to die. و اگر بریم به مزامیر 22 میتونیم ببینیم که اون چگونه قراره بمیره. So if we read Psalm 22 and verse 1. ممنون میشم مزامیر 22 آیه 1 رو بخونیم. ای خدای من چرا مرا واگذاشتی و از نجات من در سخنان فغانم دوری. So Jesus shouted those words when he was being crucified. عیسی مسیح این جملات رو فریاد میزد وقتی که در واقع مصلوب شده بود. And he was drawing everyone's attention to this psalm. و این قضیه توجه همه رو به این مزمور جلب میکنه. And then if we carry on in verses 7 and 8. و اگر پیشتر بریم و آیات 7 و 8 رو بخونیم. هر که بر من می نگرد ریشخندم می کند، دهان کج می کند و سر جنبانیده می گوید بر خداوند توکل دارد، پس بگذار او خلاصیش دهد، اگر به او رغبت دارد رهاییش بخشد. And that's what actually happened to him when Jesus was being crucified. People did go past and shout at him and pour scorn on him, but they actually used those words: if he trusts in the Lord, let him deliver him, let him rescue him if he delights in him.
خب این دقیقا اتفاقی بود که برای عیسی مسیح افتاد. وقتی که مردم در واقع از اونجا رد می شدن، سرش داد می زدن و چیزهای بد بهش می گفتن و همچنین اون در واقع عباراتی که اینجا نوشته شده رو هم به کار می بردن و می گفتن بذار کسی که در واقع میخواد اون رو رها کنه و شادش کنه. Cool. Let's go and look at it, verse 16. ممنون میشم نگاهی بندازیم به آیه 16. سگان مرا احاطه کردند، دسته اوباش گردم حلقه زدند، دستها و پاهایم را سوراخ کردند. It's talking about the people who were around Jesus as his crucifixion, the people who had actually either crucified him or arranged for him to be crucified. خب اینجا داره در مورد افرادی که در واقع اون رو مصلوب کردن و برنامه مصلوب شدنش رو کشیدن، یا اینکه خودشون نقشی داشتن در مصلوب کردنش، در مصلوب کردن عیسی مسیح داره صحبت میکنه. But in the end of that verse, it describes them as piercing his hands and his feet. ولی در انتهای اون داره در مورد در واقع میخ زدن به دست و پاش صحبت میکنه. Now that will be a very unusual way of anyone dying at the time of David when this psalm was written. و وقتی که در واقع این مزمور نوشته شد در دوران داوود، این در واقع طرز مردن یک طرز عجیبی بود و نرمال نبود. The ancient historians wrote that the first crucifixion to happen in the area where Jesus was crucified happened at the time of someone called Alexander Jannaeus. و در واقع این طبق اطلاعاتی که به ما میده کتاب، میدونیم که اولین مصلوب شدن در زمانی که در واقع دوره عیسی مسیح بود برای فردی بود به نام الکساندر. Yeah, Alexander Jannaeus. He was a Jewish king of the area about 250 years before the time of Jesus. البته این فرد الکساندر جنس بوده که یهودی بوده و 250 سال قبل از زمان عیسی مسیح بوده. We have manuscripts of the Psalms that are older than that. و در واقع ما مزمورهایی که داریم نوشته هاش برای قبل از اون زمانه. Well, perhaps about as old as that anyway. So it's talking about something that would be very puzzling to people who lived for the first 200 or 300 years after that psalm was written. و در واقع این موضوع یک مقدار گیج کننده بوده و عجیب بوده برای افرادی که 200-300 سال بعد از زمانی که اون مزمور نوشته شده بوده زندگی میکردن. So another point from the crucifixion is in verse 18. خب نکته دیگه که در مورد مصلوب شدن هست در آیه 18 هست. میخونمش. نه. جامه هایم را میان خود تقسیم کردند و بر تن پوش من قرعه افکندند. Right, so when Jesus was crucified, the guards who were crucifying him played dice for his clothes. خب وقتی که عیسی مسیح مصلوب شد، اون در واقع نگهبانانی که اون رو مصلوب کردن برای لباساش تاس انداختن. I suspect that the reason that they thought the clothes were worth gambling for was because Herod, during the trials, had given Jesus some very posh clothes, some very luxurious clothes, and to mock him as for claiming to be the king. من فکر میکنم که دلیلی که اینها بر سر لباسهای عیسی مسیح قمار کردن به خاطر این بوده که هیرودیس یک لباس خیلی گران قیمتی به عیسی مسیح پوشونده بوده، به خاطر اینکه بخوان اون رو مسخره کنن که بگن که این قرار بوده پادشاه بشه. Anyway, the psalm finishes up
with a picture of Jesus as being raised from the dead. خب به هر حال این مزمور تموم میشه به صورت اینکه در واقع تصویری از عیسی مسیح رو از مرگش داره. So in verse 22, after all this has happened and he's been killed, he says he's going to tell of his name to his brothers in the congregation. He will praise God. و در آیه 22 در واقع میگه که وقتی که اون در واقع مرد و بعد از مرگش قراره در واقع در جمعیتی در بین برادرانش جشن بگیرن در حضور خدا. So could you read verse 22 for us, Kurosh? نام تو را به برادرانم اعلام خواهم کرد و در میان جماعت تو را خواهم ستود. So we've got Jesus being crucified and we've got him being raised from the dead. خب پس عیسی مسیح مصلوب شد و ما اون رو در واقع از مردگان برخیزانیدیم. And all these predictions in the Old Testament go to show that while Jesus didn't physically exist at that time, nonetheless, God knew all about him. He was in the plan of God. God knew that he was going to have a son and what would happen to that son and what that son would do. تمام این پیشگویی ها در واقع اینطور اتفاق افتاده که قراره که در واقع عیسی مسیح متولد بشه و قبلش وجود نداشته ولی در نقشه و فکر خدا بوده و خدا میدونسته که اون پسرش خواهد بود و اینکه میدونسته که پسرش چه کار قراره بکنه و چه هدفی رو قراره پیش بگیره. Right, well, I can't finish without mentioning that the one, I think, best description of Jesus in the whole of the Old Testament. خب من نمیتونم بحث رو تموم کنم به جز اینکه در واقع این بهترین توصیفی که در کل عهد قدیم در مورد عیسی مسیح هست رو بهتون بگم. And that's in the book of Isaiah. که این توصیف در کتاب اشعیا هست. And it really goes from Isaiah chapter 52 verse 13 to the end of chapter 53. و بهترین توصیف در واقع شروع میشه از اشعیا باب 52 از آیه 13 تا انتهای باب 53. And really you need to read that for homework. و واقعا شما نیاز هست که اینو به عنوان مشق شبتون بخونید. But I want to pick out perhaps 2 verses from it. ولی من میخوام فقط 2 آیه از این قسمت رو براتون بیارم. So the first one is verse 6, Isaiah chapter 53 and verse 6. که اولیش اشعیا باب 53 آیه 6 هست. همه ما چون گوسفندان گمراه شده بودیم و هر یک از ما به راه خود رفته بود اما خداوند تقصیر جمیع ما را بر وی نهاد. So that's telling us why Jesus came and why Jesus died. خب این به ما میگه که چرا عیسی مسیح اومد و چرا مرد. And the other verse I want to quote is the last verse of the chapter, verse 12. و آیه بعدی که میخوام بهتون بگم آیه انتهایی این باب هست آیه 12 لطفا. بنابراین من نیز او را در میان بزرگان نصیب خواهم داد و غنیمت را با زورآوران تقسیم خواهم کرد. زیرا جان خویش را به کام مرگ ریخت و از خطاکاران شمرده شد. او گناهان بسیار را بر دوش کشید و برای خطاکاران شفاعت می کند. So that's really talking about the resurrection of Jesus. خب این موضوع واقعا داره در مورد رستاخیز عیسی مسیح صحبت میکنه. So in the end he's going to be able to stand up with the strong and the many. و در نهایت اون با قویان و با تعداد بسیاری می ایسته. And he can do that because he died. So if he died and then he is able to join in with the many strong people, he must live again.
خب پس اون که خب مرده بوده مجددا میبایستی که زندگی کنه که بتونه با این افراد باشه. And it says why he died in order to carry the sins of many people. و دلیل اینکه مرده اینطور ذکر شده که اون قراره که در واقع گناهان افراد بسیاری رو متحمل بشه. So as I said, for homework you need to read Isaiah 53 and in fact the last 3 verses of Isaiah 52 as well. و برای در واقع مشق شبتون میخوام که اشعیا باب 53 و هم کلش رو و همچنین 3 آیه انتهایی 52 رو بخونید. So let's summarize what we've seen. خب اجازه بدین خلاصه کنیم اون چه که تا حالا گفتیم. So we saw that Jesus is the Son of Man and the Son of God. خب ما فهمیدیم که عیسی مسیح پسر انسان و پسر خدا هست. And we saw that his character developed, he learned, and he grew as a person from the time of his birth. و همچنین دیدیم که شخصیتش رشد کرد و از زمان تولدش به مرور در واقع رشد کرد و به ترتیب به کمال رسید. So Jesus being descended from human beings didn't exist before he was born. و عیسی مسیح نسل انسان هست و قبل از متولد شدنش وجود نداشته. And the third point is that Jesus was predicted long before he was born. و نکته سوم این که عیسی مسیح مدت‌ها قبل از اینکه متولد بشه در واقع پیشگویی شده بود وجودش. So he was in the mind of God and the purpose of God right from the beginning of anything at all. پس اون در ذهن خدا و در برنامه خدا بوده از همون ابتدا قبل از اینکه هر چیزی وجود داشته باشه. Right. So thanks for listening, everybody, and thank you, Zara, for translating and Korash for reading. It's my pleasure. ممنون از همه دوستان که گوش دادن و ممنون از برادر کوروش به خاطر اینکه برامون خوندن.